آقا ما اسنپ کار میکردیم، یه خانمی رو سوار کردیم از فرودگاه مهرآباد، نشست تو ماشین، حرکت کردیم. گفت آقا من تازه اومدم، یه مقدار کار دارم، اگه میشه در اختیار من باشید، من آخرش جمع کرایه‌هاتون حساب میکنم. گفتم باش. آقا رفتیم 5-6 ساعت با این بودیم. یهو برگشت آقا شماره کارت بدید، دم این دستگاه وایسید من براتون واریز کنم. وایسادم، یهو برگشتم دیدم نیست، غیب شد. اصلا خور شده بود. گفتم خدایا این با من بازی کرد، تو شهر بازیش کن. 200 متر رفتم جلوتر یه شیکاگو کیک بگیرم بخورم، گوشم بود. یهو دیدم گوشیم زنگ خورد. گفتم بفرمایید. گفت آقا من الان اسنپ گرفته بودم، کجایید شما؟ گفتم فلان شده، فرار میکنی. گفت آقا گو خوردم برگردید. گفتم نه خانم من رفتم گزارشت هم میدم به اسنپ. گفت آقا گو خوردم یه چیز جا گذاشتم، تو رو خدا برگرد. بعد برگشتم دیدم یه کیفو باز کردم، دیدم بابا پاکله رو آوردم، دیدم دلار و یورو و اسم یکی هارم نمیدونستم. گفتم خانم یک خورده کرایه میشد، اونو واریز کنید. گفتم 3 تا از این آبیارم برمیدارم بیارم تا اونجا. گفت باش آقا. برگشتم 3 تا رو برداشتم از روش، پاکت رو دادم بهش. گفتم خانم دیگه از این گوها نخور، خدا اینجوری میزنه پس کلت. خیلی خدا حواسش هست. Bir kenarda bir köşemde valla. Bir kenarda bir köşede görmesen de valla.